تنظیم سند سود و زیان در نرم افزار حسابداری. در این ویدیوهای آموزشی با نحوه تنظیم سند سود و زیان به منظور بستن حسابهای موقت آشنا خواهید شد. لطفاً قبل از اقدام به تنظیم این سند با استفاده از سایر ویدیوهای موجود نسبت به بررسی درستی عملیات و داده‌های موجود و همچنین عملیات پایان سال سایر نرم افزارها اقدام نمایید. در پایان این ویدیو قادر خواهید بود مجموعه‌ای حاوی کلیه حساب‌های موقت تشکیل دهید. سند سود و زیان را ثبت نمایید. از طریق گزارشات سیستم بسته شدن حساب‌های موقت را کنترل نمایید. در ابتدا میبایست مجموعه‌ای حاوی حساب‌های موقت یا سود و زیانی تشکیل دهید. برای این منظور مراحل را مانند فیلم طی نمایید. با توجه به امکان تعریف کدینگ دلخواه در نرم افزار، ممکن است کد شروع و خاتمه حساب‌های موقت در سیستم شما با آنچه در فیلم ملاحظه می‌نمایید متفاوت باشد. به منظور تنظیم سند سود و زیان، پس از ورود به منوی سند، گزینه تنظیم سند اختتامیه یا سود و زیان را انتخاب نمایید. در این بخش مجموعه حساب‌های سود و زیانی که در بخش قبل تعریف نمودید و کد طرف حساب سود زیان را انتخاب نموده و وارد مرحله بعد شوید. در این قسمت محدوده‌ای که قصد بستن حساب‌های موقتش را دارید انتخاب می‌نمایید. محدوده سال مالی جاری و شامل عملیات تمام نرم افزارها. چنانچه از امکان بخش استفاده می‌نمایید، ممکن است قصد تنظیم سند سود و زیان هر بخش را به صورت مستقل داشته باشید. در این صورت بخش مورد نظر و در غیر این صورت گزینه تمام بخش‌ها را انتخاب نموده و وارد مرحله بعد شوید. در این قسمت تاریخ، شرح و سایر مشخصات سند سود و زیان را تعیین نمایید. چنانچه قصد تنظیم سند سود و زیان بخش خاصی را دارید، آن بخش انتخاب شده است. چنانچه سند سود و زیان را به صورت عمومی تنظیم نمایید، می توانید بخش سند سود و زیان حاصله را به دلخواه انتخاب نمایید. چنانچه می خواهید در زمان تنظیم سند سود و زیان مانده هر حساب بر حسب تفصیلی ها، واحدهای ارز و یا واحدهای مقدار تعداد و یا برچسب ها تفکیک شود، می توانید گزینه های مورد نظر را علامت گذاری نمایید. چنانچه تمایل دارید پس از تنظیم سند سود و زیان مانده تفصیلی‌های مرتبط با حساب‌های موقت نیز صفر شود، میبایست گزینه‌های مربوط به تفصیلی‌ها را علامت گذاری نمایید.
چنانچه می‌خواهید در زمان تنظیم سند سود و زیان مانده هر حساب برای عملیات تسویه نشده به تفکیک در سند ظاهر شود، می‌توانید گزینه‌های مناسب را علامت‌گذاری نمایید. از آنجایی که ممکن است سند حاصله دارای سطرهای متعددی باشد، می توانید به دلخواه خود به صورت خودکار سند فوق را به چندین سند تفکیک نمایید. در این صورت به یک حساب رابط به منظور بالانس نمودن هر سند نیاز خواهد بود. حال با استفاده از گزارش تراز 4 ستونی حساب‌ها وضعیت سیستم را پس از تنظیم سند سود و زیان بررسی نمایید.